درود دوستان عزیز. معین نصرالله امروز جشن میلاد دارد. هدیه من در روز میلاد حضرت عشق معین نصرالله یک شعر می باشد که امیدوارم قبول خاطرشان می گردد. ای صدایت مرهمی داغ دلم، با صدایت بشکفد باغ دلم. ای صدایت جان فزای جان من، با صدایت بشکند ارمان من. هر سرودت در دل من جا شود، به صدایت چشم من دریا شود. ای صدایت روشنی بخش دلم، به صدایت باد گردد حاصلم. با صدایت عشق را حس می کنم، یاد از خیام و حافظ می کنم. با صدایت عاشقان عاشق ترند، در وفای و عشق خود صادق ترند. ای صدایت می کند خوش دل مرا، ای مکن از این صدا غافل مرا. چون که من به این صدا دل خستم، با چنین آوا کسی برجستم. ای صدایت بر دل من آشناست، به صدایت زندگانیم خطاست. این صدای عشق آمیزد معین، می نماید سینم را آتشین. با صدایت زندگانی می کنم، با نگار خود جوانی می کنم. ای صدایت بهترین در این جهان، پیش تو خاموش مانده بلبلان. من که شیدای صدایت ای معین، جان و دل بادا فدایت ای معین. با صدایت عشق من نیرو گیرد، به صدایت عشق در دل می میرد. کوهزادم عاشق آواز تو، عاشق آوای پر اعجاز تو. کوهزادم زاده کوه بلند، به صدایت دلفگار و دردمند. جشن میلاد مبارک. استاد معین.